ادامه اعتراضات مردم اهواز علیه انتقال آب رودخانه کارون توسط رژیم آخوندی، تظاهرات مردم بندرعباس به جداسازی پارسیان از هرمزگان، تجمع اعتراضی مردم شهرستان پارسیان علیه تجزیه استان هرمزگان، درگیری مردم با ماموران سرکوبگر در میدان آریا شهر تهران، اعتراض دانشجویان دانشگاه ملایر، حرکت اعتراضی معلمان همدان، حرکت اعتراضی کارکنان بانکای سپه و مسکن در استان چهارمحال و بختیاری، اعتراض جوانان اسلام آباد غرب علیه جمع‌آوری بشقاب‌های ماهواره‌ای، اعتراض مردم مریوان در استان کردستان، اعتصاب کارگران صنایع کاچیران قزوین، تجمع اعتراضی کارگران کارخانه سرب و روی زنجان، تجمع اعتراضی نمایندگان کشاورزان شرق اصفهان، اعتراض مردم در شهرستان فارسان در استان چهارمحال بختیاری و شلاق زدن سه زندانی در ملأ عام در شهر کرد. جمعی از جوانان اهوازی ساعت 11:30 صبح روز جمعه 3 آبان مجدداً در خیابان نادری تظاهرات کردند و علیه سیاست‌های رژیم آخوندی برای انتقال آب رودخانه کارون شعار دادند. مردم به ویژه جوانان در ملاشیه، شیلنگ‌آباد، کیانپارس، لشکرآباد و چهارشیر با این حرکت اعتراضی همراهی کردند. مردم بندرعباس روز جمعه علیه سیاست رژیم آخوندی برای تجزیه پارسیان از استان هرمزگان مجدداً تظاهرات کردند. مردم شعار می‌دادند چه شیعه چه سنی حافظ پارسیانیم. جمعی از مردم شهرستان پارسیان در استان هرمزگان با در دست داشتن پلاکاردهای اعتراضی به جدا شدن این شهرستان از استان هرمزگان اعتراض کردند. در یک حرکت اعتراضی دیگر مردم پارسیان از روز پنجشنبه 2 آبان پشت شیشه خودروهایشان تراکت‌هایی در اعتراض به تجزیه استان هرمزگان نصب کردند. جمعی از مردم در میدان آریا شهر تهران با ماموران سرکوبگر نیروی انتظامی درگیر شدند. این درگیری زمانی آغاز شد که ماموران چند جوان موتورسوار را دستگیر و قصد بردن موتورهای آنها را داشتند که مردم به اعتراض برخواسته و با آنها درگیر شدند. دانشجویان دانشگاه جامعه ملایر در اعتراض به کشته شدن 2 تن از دوستان دانشجوی خود بر اثر تصادف یک روز دانشگاه را تعطیل کردند. آنها بی‌اعتنایی رژیم نسبت به جان دانشجویان را مورد اعتراض قرار دادند و خواستار انتقال دانشجویان به دانشگاه‌های محل سکونتشان شدند. معلمان همدان به تصمیم رژیم آخوندی برای انتقال محل تدریس خود اعتراض کردند. هیچ کدام از معلمان دستور اداره آموزش و پرورش رژیم را که حل‌های آموزشی و پایه‌های تدریس را در نظر نمی‌گیرد، نپذیرفتند. جوانان اسلام آباد غرب روز پنجشنبه 2 آبان به ماموران سرکوبگر نیروی انتظامی که به زور وارد منازل مردم می شدند و بشقاب‌های ماهواره‌ای را جمع‌آوری می کردند اعتراض کرده و آنها را هو کردند. جمعی از کارگران صنایع کاچیران قزوین اعتصاب کردند. این اعتصاب در اعتراض به پرداخت نشدن 4 ماه حقوق عقب افتاده صورت گرفت. 400 تن از کارگران کارخانه سرب و روی زنجان در مقابل استانداری رژیم در این شهر تجمع اعتراضی برگزار کردند. آنها به اخراج کارگران و عدم بازگشایی کارخانه اعتراض کردند. ماموران سرکوبگر نیروی انتظامی به کارگران زحمتکش حمله کردند. جمعی از ساکنان بولوار بهرامی در مریوان در استان کردستان در اعتراض به وضعیت وخامتبار خدماتی و بهداشتی این منطقه تجمع کردند. جمعی از نمایندگان کشاورزان شرق اصفهان روز جمعه 3 آبان در مقابل دفتر مقتدایی عضو مجلس ارتجاع تجمع کردند و به پرداخت نشدن خسارات سال گذشته به کشاورزان اعتراض کردند. کارکنان بانک‌های سپه و مسکن در استان چهارمحال در اعتراض به کاهش مزایا روز جمعه 3 آبان در مصلای شهر کرد تجمع کردند و شعارهای علیه بی‌عدالتی در حکومت آخوندی سر دادند.
شماری از مردم در شهرستان فارسان در استان چهارمحال و بختیاری در اعتراض به عدم امنیت جاده ها و سرقت اموالشان در مقابل پزشکی قانونی رژیم در این شهر تجمع کردند. رژیم آخوندی روز جمعه 3 آبان ماه 3 زندانی را در شهر کرد به اتهام آخوند ساخته شرارت در ملأ عام شلاق زد. به مناسبت سالگرد شهادت ستار بهشتی در زیر شکنجه در زندان اوین، خانواده و دوستان و جمعی از مردم روز پنجشنبه 9 آبان قصد دارند مراسمی بر سر مزار این شهید در رباط کریم برگزار کنند. ستار بهشتی روز 9 آبان به دست ماموران جنایتکار رژیم آخوندی دستگیر شد و روز 13 آبان در زیر شکنجه های وحشیانه به شهادت رسید.